فرق نمیکنه چه موسیقی. وقتی میری کلاس و دانشگاه اینا به شما تجربیات تاریخی رو یاد میدن. در هیچ جای دنیا آهنگساز درست نمیکنن، بلکه در واقع تجزیه و تحلیله، یه جور تاریخه. اما تو همون مراحل تاریخی شما باید مثلا بنویسی مطابق اون. در موسیقی ایرانی هم همینطوره. مثلا دورهایی که ما باید تقلید میکردیم، دورهایی که باید تکلیف انجام میدادیم یا ردیف ها رو یاد میگرفتیم. این ردیف ها خیلی دستمایه خوبی هن اگر که باز با یه ذهن دیگه نگاه کن. شکل آموزشش اینجوری نیست، یعنی میتونه یه چیز شکل انحرافی هم داشته باشه. ولی ببینید تمام اون چیزهایی که آدم یاد میگیره کاش اینم یاد بدن که خودت رو جستجو کن و پیدا کن. حالا اینا که وقتی خیلی امیدوار نیستی به این قضیه، خودت شروع میکنی تکاپو کردن. من در مورد نیاز که وقتی صحبت کردم، نیاز ما همیشه فکر کنیم یه چیز مرموز یا یه چیزیه که فقط مال بزرگتراست یا یه چیز خاصی که خیلی باید داشت توضیح داد. میخوای زندگی کنی، برای زندگیت همه فکر کنن که باید مثلا نون بخوری آب بخوری تا زنده باشی. نه، موسیقی دیگه شده نون و آب من از نظر معنوی. خب من امروز با یکی دعوا میکنم، امروز با یکی آشتی میکنم، فردا عاشق یکی میشم، همش موسیقی با موسیقی بگم. من هیچ وسیله دیگه ای ندارم. اینا به خاطر نوع موضوعی که در ذهن آدم اتفاق میفته میتونه بگه که ملودی چجوری باشه، نوع موسیقی چی باشه، از چه سازی استفاده کنی. یه موقع است که مثلا سازی که استفاده میکنی یا سازهایی که داری برای تعریف شده است، پس در چارچوب اون فکر میکنی، در چارچوب اون میسازی. خب یواش یواش من به خاطر که این حصارها رو از دور خودم باز کردم، برای من در فکرم اینجوری شد که پس من میتونم به سازها به عنوان وسیله نگاه کنم، غربی شرقیش نکنم. در صورتی که من به عنوان یک کسی که ردیف کار کردم و موسیقی سنتی باید تو همون تار و ستار گیر میکردم. ولی نه تنها که گیر نکردم، تو اونها شروع کردم یه چیزای دیگه ساختن. از خیلی سنای پایین من تمام سازهایی که حتی به ایران باشه یا نباشه اینا رو به عنوان وسیله، قبلا هم گفتم، به عنوان رنگ‌های مختلف دیدم. من یه قلمو می‌خواستم که بذارم تو رنگ‌های مختلف. این میتونه هر سازی باشه. میدونم که هنرمندا آشنان با این قضیه که بعضی موقع اسمش حتی دوران ریاضته، یعنی اینکه دوران جستجوه، دوران بارداریه و تا به زایمان برسی ممکنه خیلی طول بکشه. ولی این بارور شدن اینه که به محض اینکه این نیاز رو پیدا میکنی و میخوای پیداش کنی، فوری 2 مسیر هست. یه مسیری که همیشه تجربه شده، مثلا اگه بگی من حسم اینه، پس این حس قبلا تجربه چه در خودت چه در گذشته، اینو برم. یه موقع است برعکس. اینجا چیزای متضاد خیلی اهمیت داره، یعنی اینکه این میتونه در ریتم، میتونه در ملودی خودش رو نشون بده. اگر عادت شده باشه که در ملودی مثلا این حالت باشه، میتونی بگی که با حالت متضاد این چی میشه، یا جنگ انداختن این دوتا. من در قطعه حصار که سال 55 ضبطش کردم، هنوزم گوش کنی کاملا این محسوس با وفاداری کامل به ردیف موسیقی ایرانی. ولی این کانتراستی که یعنی این تضادی که در اون سالها به وجود می آمد که یک غم بزرگی تو دلمون بود و یک هیجانی برای حرکت. حالا هیجان کاذب بود اینا رو من نمیدونم، ولی یه هیجانی در حال حرکت. تو موسیقی ایران نمیشد. شما یا درآمد میزدی یا درآمد دوم میزدی، یا کرشمه میزدی یا 4 مزراب میزدی. من برای اولین بار تجربه میکنم که چه چیز رو به جون چه چیزی بندازم در موسیقی با ابزار خود ردیف در دستگاه 4گاه. اینجا ایده ترکیب گوشه ها برای من به وجود میاد. یعنی توی خود درآمد 4گاه از دستگاهی است که خیلی برای موسیقی رزمی استفاده میشه در موسیقی ایرانی. خب طبیعی است که برای اون هیجانات و اینا ملودی تو اون میچرخه. میخوام بگم در موازات این
تصور من این بود که خب تو شهر هم بود دیگه، یا یکی تیر میخورد میافتاد، مردم در هیجان بودن، یا یه اتفاق میفته. اینا رو تو سینما راحته، اینا رو شما با هم دیزالو میکنی میره تو هم. خب تو ذهن این دیزالو اتفاق میفته. این دیزالو فقط مال سینما نیست، مال موسیقی هم هست. شما تمام آثار که با رنگ‌های مختلف و با پرسپکتیو مختلف میشنوی، همین جریان اتفاق میفته. خب من میگم که حالا با درآمد اول این کارو کنیم، برای دومین کارو کنیم، آخه این نمیشه، این موسیقی مال یه چیز دیگه است. بعد گفتم نه چرا میشه، من میام گوشه مویه در چارگاه که وقتی رو اون میفته یه حالت مثل که یه حزنی در یک هیجانی میفته. یعنی اینو من یادم وقتی سایه اومد ما داشتیم تمرین کردیم بغضش گرفت، نه برای اینکه مثلا غمگینه یا شاده، از هیجانش که یه همچین اتفاقی میتونه بیفته. که همون روز من گفت که یاد باشه اگر این شعری داره شعرشو من باید بگم، که شعر حصار سایه در واقع اسم قطعه منه. اونجا من یاد گرفتم دیگه، از تجربیات خودم یاد گرفتم که نه حالا لازم نیست بریم مثلا با سازهای خاص اینا یا با موسیقون غربی کنیم یا یه جوری دیگه بهش رنگ و لعاب بدیم که بخوایم اینو توصیف کنیم. پس پیش درآمد چارگاه رو با مویه ترکیب کرد، هم متضاد در ریتم، هم متضاد در حالت ملودی و اینا در کنار هم اتفاق افتاد. خب یواش یواش ذهن من هی جوانه میزنه، پس آها میشه بیشتر از اینا این کارو کرد. یعنی فکر کنید شما مثلا در سالهای بعد، سال 62 نینوا چجوری شروع میشه؟ نینوا برای من یعنی دستگاه نوا برای من یه ساختمانه. نگاه میکنم درآمد داره، جامه دران داره، کرشمه داره، گوشه نهفت داره و همینا. میگم که خب من اگه بخوام اینا رو بیام پشت هم بکنم، من که نمیخوام دیگه ردیف اجرا کنم. بعدم مثلا ابزارم عوض شده، من اومدم برای ارکستر زهی و نمیخوام اینو بنویسم. من نمیخوام وقتی این قطعه شروع میشه صدای یک قطعه مثلا غربی رو بده، هارمونی غربی داشته باشه. اولین چیزی که به نظرم میسه از آگاهی به ردیفه. یعنی من موتیف های گوشه ها رو میشناسم، یه ساختمان اولش میسازم که از موتیف های اول این گوشه ها شروع میشه. اینا رو از نظر معماری جوری قرار میدم که سایه روشن میشن. شما در حینی که داره شروع میشه حالتی از درآمد نوا میشنوید، حالتی از جامه دران میشنوید، حالتی از نهفت میشنوید. در ردیف موسیقی ایرانی شما باید دونه دونه صبر کنید اینا برسه، مثل یه پله است که از بم شروع میشه تا به اوج برسه. اینا رو من اومدم یه جا کردم، بعد یواش یواش که قطعه باز میشه اینا رو بعد بردم سر جای خودشون. وقتی که قطعه میخواست تموم بشه من فکر میکردم که شایدم با تصور سینمایی خودم که قدیما اینجوری بود که همه چی باید به خوبی و خوشی تموم میشد، بالاخره دوتایی میدویدن به هم برسن. من نمیخواستم تو موسیقی قطعه با رنگ تموم بشه. رنگ برای من حکم همون تموم شدن فیلم های فارسی اون موقع داشت. البته من دارم شوخی هم میکنم، رنگ های بسیار خیلی خیلی زیبایی ساخته شده که ارزشش هنری خیلی زیادیه، ولی این عادت رو میگم. من فکر کردم که ولی در این حال نمیشه از این دور شد. گفتم خب این بهترین چیزش که این حالت به یک قطعه‌ای برسه به اسم سما. خب حالا وزنش چی باشه؟ اینجاست که باز دوباره فکر میکنی که خب وزنا معمولا چیه؟ رنگایی که میگم معمولا 6/8
و رنگایی که متداول شده به خصوص از دوره قاجار به بعد. خب چیکار کنم که این یک فرم کاملا ایرانی داشته باشه، یا چیکار کنم مثلا امضای من توش باشه؟ من نمیدونم از کجا عدد 10 تو ذهنم اومد برای وزنش. 10 یه عدد دیگه. شما میدونید که 10 میتونه 9 با 1 بشه 10، میتونه 5 تا 2 بشه 10، میتونه 3 تا 3 بشه 10 یا 1 بشه 10. همینا رو فکر کردم، گفتم که نه، برای این جالب بود کشف این ریتم برای که روی این کار کنم. گفتم بگو 1 2 3 4، 1 2 3، 1 2 1. یعنی توی این دوری که میچرخی دونه دونه اینا رو یه دونهشو کم کن، مجبور شدی 10. 1 2 3 4، 1 2 3، 1 2 1. کمتر در موسیقی ایرانی از 1 استفاده شده، یعنی که وزنش روی 1 باشه. خب این وزن میشد به بقیه معنی پیدا میکرد. این اکساناش چجوری؟ یک آخری اکسان میخوره بلافاصله میره. این یه دوری به وجود میاره، چون اسمش یعنی میخواستم حالت سما داشته باشه. در سما درسته که شما یک چیز تکراری میبینین، ولی توش یه نبضه. شما مثلا در خانقاه ها وقتی که دف میزنن به نظر میگه روی رد بوم یم، ولی وقتی اونو آنالیز بکنی، باز بکنی، جزئیاتی توش هست از نظر آکسان ها که این وجد درونی رو به وجود میاره. و هم توی ترکیب خطوط که مثلا این که داره این 4 3 2 1 رو طی میکنه، این زیریه میتونه این کار نکنه ها، ملودیای موازی این میتونه اکسنتاش عوض بشه. وقتی که اکسنتا رو عوض میکنی تو سازها، البته همه تحت تاثیر همون وزن اصلی هستن، شما با ارکستر زهی و با سازهای غربی و با در یک فرمی که ظاهرش غربیه نگاه میکنی، میرسی به همون نبضی که اون دفنواز در خانقاه داره میزنه، یعنی نبض درونیش وقتی که اینا رو تقسیم میکنی. به نظر من آدم باید با هر قطعه میسازه اون قطعه به آدم یاد بده و بگه که چجوری کشف کن. من اگر که به تک تک حالا موها میذاره اغراق‌آمیزه چون یه ذره بیشتر بریزه شاید قطعه ساخته باشم، دونه دونه برای شما میتونن تجزیه تحلیل کنم که از نظر فنی چیه و از نظر حسی چیه. اینا رو به هیچ وجه جدا از هم نمیره، چون هر فنی که من در موسیقی تجربه کردم بازم از درون حسم به من دیکته شد و من برم کشفش بکنم. این یکی از مثالهایی بود که ما چجوری میتونیم به صورت این تجسم این تضادی که در اون تابلویی که میخوایم بسازیم به وجود بیاریم. سلامت را نمیخواهند پاسخگو. من بارها تشریح کردم که فقط فن نیست، یعنی همه مجموعه است.
شما برداشتتون از بیرون از خودتون، از زندگی و استفاده از فنی که بلدید، ولی نمیشه این رو از هم جدا کرد. من یادمه که وقتی که میخواستیم یه کنسرتی بدیم که شرایط یه مقدار سیاسی ایران هم فرق کرده بود، من ایران نبودم ولی داشتم برمیگشتم و فکر میکردم که برگردم یه حتما یه اجرایی داشتم، یه کنسرتی بذارم. هیچ تجسمی هم نداشتم که چه کنسرتی خواهم گذاشت. وقتی که این مسیرم طولانی بود تو راه فکر میکردم، نمیدونم آزادی و دموکراتیک بودن جامعه رو باید به زبان هنر چجوری گفت و یا چه تعبیری ازش داشت، که همیشه فکر کنم که هنرمنده همیشه این دغدغه رو دارن. من وقتی که تو مسیر می آمدم به چند تا چیز فکر کردم که واقعا دموکراتیک شده و زمان دادخواهیه یا بیداد هم هست. همین دو تا کلمه، این داد و بیداد. همه فکر کنم من اول نشستم ببینم این فلان فاصله فلان. نه، من اصلا از همین دو تا کلمه شروع کردم. خب این کلمه اینا چیه؟ اینا اسم دو تا گوشه است که در یکی داد، یکی از مقام‌هایی است که در ماهور هست، و یکی هم بیداده که یه مقام دیگه است در دستگاه همایون. من این فانتزیمو از اسم این دو تا گوشه گرفتم، داد و بیداد. اگرم که مثلا نگفتم بیداد و داد، یعنی داد و بیداد در فرهنگ و زبان ما هم خیلی خوب میچرخه و آشناست. و گفتم خب حالا داد و بیداد چیه؟ تو خودم دارم سناریو می‌نویسم. گفتم بیدادش اینه که زنها سالهاست که نمیخونن و هیچ بی‌معنیه، ما اینو هیچ جای دنیا نمیتونیم توضیح بدیم. دادش کجاست؟ دادخواهیش کجاست؟ تصور دادخواهی بود، یعنی که بیا قصه این دوره‌ای که گذشته رو ببر و به هیچ وجه دلخوش این نباش که همه چیز داره درست میشه. یکیش هم همینه. من موزیسینم، من به شعار سیاسی کار ندارم. من یه موزیسینم که یکی از ابزار من یا آهنگسازی هم که صدای زن مهمه توش. اگه بقیه نمیفهمن، درک نمیکنن، مشکل خودشون. چرا همه دنیا درک میکنن، فقط تو کشور ما درک نمیکنن؟ گفتم این باید رو صحنه بره. ولی چجوری؟ بالاخره یه فانتزی دیگه این بود که خب راستی موسیقی سنتی، موسیقی ایرانی همیشه چجوری اجرا شده؟ همیشه یه تعداد ساز میشینن و یه خواننده. پیدا کرد. حالا چند تا خواننده بذاریم یه ساز. البته یه ساز کوبه‌ای هم خب بود با من، ولی یه ساز ملودی فقط بود. پس یه ساز چند تا خواننده. حالا راه باز شد. از این 4 تا خواننده حتما 2 تاش مرد باشن، 2 تاش زن. خب شرایط اینقدر زیر صفر بود اون موقع که وقتی که ما البته کار کردیم، تمرین کردیم، تمرینات ما اینقدر زیبا و لذت بخش بود که هر تمرین ما مثل یک دفعه نیایش میشد. حالت واقعا معنوی خاصی داشت. و من به بچه‌ها گفتم که مطمئن باشید هر آدم پرتی هم، هر آدمی هم که خصومت با موسیقی داشته باشه، فقط کافی ما 2-3 دقیقه جلو بریم تسخیرش کنیم. پرده بگردان و بزن ساز نو، پرده بگردان و بزن ساز نو، این که رسید از فلک آواز نو، این که رسید از فلک آواز نو. حالا گفتی داد و بیداد و نمیدونم مسائل اجتماعی، اینا محتوایی باید چی باشه؟ فکر کردم که من کدوم دستگاه رو انتخاب کنم که اصلا چه مقامی، چه تونالیته‌ای باشه برای این چیز. هر چی فکر کردم دیدم که نه چارگار، نه سگار، نه ماهور، اینا اصلا نمیشه، با این ایده جور در نمیاد. گفتم پس این 2 تا داد و بیداد که مفهومی فکر کردی، اینا که تو خود ردیف هم داریم، تو بیا اون فضای صوتیشو ترکیب کن. پس من فکر کردم که این 2 تا فضای متضاد، داد و بیداد که متضاده در معنی، اتفاقا فضاشون هم متضاده. یعنی این که از نظر نسبت فواصل وجه اشتراکشون که روی یه نوت وای میسن،
ولی راه‌های رسیدنشون به این نوت متفاوته، برای که از پلکان‌های مختلف که فواصل مختلفن باید برسن. حالا من فقط نشون میدم ببینید که حالا حالت توی خود داده. شکسته شد یه چیزی، یعنی این فواصل یک مرتبه به طور ناگهانی داد وارد فضای صوتی بیداد میشه. رفتیم تو کاملا فضای بیداد. یا حالت نسبت به داد محزون تری داره ولی فغان هم داره. اینجا چیه؟ چون بیداد وابسته به همایون ما در نظر میگیریم، یک جایی که وای میسه، یه ایستگاهی که داره، روی نوتش شاهد همایونه. اینجا یه ایستگاه دیگه است که تو هر دو یه وجه اشتراک داره. حالا روحاش وای میسه. پیدا کردم. یعنی اینکه نمیدونستم چقدر خوشحالم که وقتی که تصور کردم یه همین چیزیه، گفتم وای چقدرم آزاد شدم. نه چارگاه، نه سگاه، نه ماهور. در ضمن یه چیزی هم داری اختراع میکنی. من الان ردیف خودم رو دارم می‌نویسم، به همه میگم که آخه تو 12 تا معمولا می‌نویسن 7 دستگاه و 5 آواز، یعنی 7 دستگاه اصلی 5 دستگاه فرعی. خب میگن که حالا ردیفی که من دارم می‌نویسم فعلا 13 تاست. یعنی مقام داد و بیداد از نظر خودم مهم نیست که کی تایید کنه، کی بگه آره درسته غلطه. میگم وقتی که دانشجو میاد میگه سوال هنری میکنه، میگه که آیا غلطه یا درسته، اصلا ما هم چیزی در هنر نداریم چیزی غلط باشه مگر که حذف باشه. ولی وقتی که از یه فکری از یک ذهنی میاد، درست بودنش مگه قبلا چجوری درست شده؟ نبوده که، اومده و خودش رو بنا کرده و در ذهن‌ها و دل‌ها نشسته و در تاریخ نشسته. من پیدا کردم که داد و بیداد چند منظوره شد. هم وضعیت اجتماعی رو میگه، هم از نظر ادبی دو تا چیز متضاد رو کنار هم گذاشتم، هم از نظر موسیقی من یه فضای صوتی جدیدی رو به دست آوردم و از ردیف یه شکل دیگه استفاده کردم که دیگه خود ردیف نیست.